همیشه پدر و مادرتان رو بر پول برتر بدانید. به خاطر پول پدر و مادرتان اذیت نکنید. به خاطر مادیات پدر و مادر رو نرنجانید. او پدر و مادری که 25 سال زحمت کشید، از گوشت و جانش برای تغذیه کرده تا تو جوان شدی، بزرگ شدی، غم تحصیلات خورده، غم ازدواج خورده، امروز که بزرگ شدی صاحب پول شدی، فکر میکنه با همین $100 که ماهانه با پدر و مادرش روان بکنه خلاص تمام حقوقش ادا میشه. نه خیر، والله که یکی از جمله بزرگترین دستاوردهای انسان در حیات انسان رضایت پدر و مادره. هر انسانی که رضایت پدر و مادر توانست در زندگی جلب بکنه، یعنی پدر و مادر در حال از دنیا برن که از تو راضی باشن، تو انسان موفق هستی، بزرگترین دستاوردی داری در حیاتی. و یا تو در حال از دنیا بری که اونها از تو راضی باشن. این دو، پول بر پدر و مادر ترجیح ندهید. ننازید با پولتان، با خانهتان ننازید، با موترتان ننازید. اگر امروز صاحب میلیون ها دلار هستی، صاحب بهترین موتر آخر سیستم هستی، همه از برکت رنج و زحمت اون مادر و پدر است. و تو کسی نیستی جز پرورش یافته دامن اون مادر، اون پدر. یعنی به این معنا پول بر پدر و مادر ترجیح ندهید که یکی هر چی مصرف و نیاز دارن برایشان مصرف بکنید، دستتان نگیرید. قرآن میگه بهترین انفاق است که برای پدر و مادر باشه. یسألونک ماذا ینفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین. پیامبر از تو در مورد بهترین نفقه سوال میکنن، بهترین مصرف بگو برای پدر و مادر است. همیشه کمک این نیست که فقط با مردم سر کوچه توزیع بکنید. بهترین لباس برای پدر و مادر، بهترین غذا برای پدر و مادر، بهترین تخت خواب برای پدر و مادر، بهترین امکانات برای پدر و مادر، در بهترین شفاخانه تداوی کردن پدر و مادر، چون مستحق ترین افراد برای تو اونها هستن. پس پولت با اونها ترجیح نده. یادت باشه این دو، به خاطر پول پدر و مادر تنها نگذار، سالها از ایشان خبر نباشه.